اولین سوالی را که از تو پرسیدم به یاد داری؟ بله، از من پرسیدی که آیا میدانم دیوانگی یعنی چه؟ دقیقاً. این بار قصد ندارم برایت داستان بگویم. دیوانگی ناتوانی در برقرار کردن ارتباط با عقاید است. درست مثل این است که در کشور بیگانه‌ای باشی. می توانی همه چیز را ببینی و تمام حوادث اطرافت را بفهمی. اما نمی توانی توضیح بدهی که می خواهی چه بدانی و نمی توان به تو کمک کرد. چون زبان آنجا را نمی دانی. همه ما این احساس را تجربه کرده ایم. و همه ما به شکلی دیوانه ایم. توی خوندن کتاب ورونیکا تصمیم میگیرد همراه من باشید. تمام پادکست هاش توی گروه و کانال من هست.